سرخط خبرها. محترم محمد اشرف غنی کاندید شماره 8 به تعداد 923592 رای معادل 50.64% کل آرای معتبر. کمیسیون انتخابات افغانستان اشرف غنی را برنده اعلام کرد. عبدالله عبدالله میگوید نتیجه را قبول ندارد چون تقلبی است. صدور احکام قطعی برای فعالان زندانی محیط زیست در ایران، متهمان به 4 تا 10 سال حبس محکوم شدند. ولی به حال هر اتفاقی بیفته، من قبلا هم گفتم الان مبادلات تجاری ما از مسیرهایی که در واقع تحریم ناپذیره داره انجام میگیره و خیلی اینا دیگه الان تاکید رئیس بانک مرکزی ایران بر بی اثر بودن عدم تصویب لوایح FATF، دلار و یورو حدود 200 تومان گران شد. و گزارش جدید چین درباره ویروس کرونا، بیش از 80% موارد ابتلا خفیف است. سلام، خوش آمدید به این بخش خبر از تلویزیون فارسی بی بی سی. کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان اعلام کرده که محمد اشرف غنی با کسب نزدیک به 51% آرای معتبر به عنوان رئیس جمهوری افغانستان انتخاب شده. این کمیسیون همچنین گفته که عبدالله عبدالله با کسب حدود 40% آرا در جایگاه دوم قرار گرفته. در واکنش آقای عبدالله گفته که نتایج آرای به گفته او تقلبی را نمیپذیرد و فقط آرای پاک قابل قبول است. طبق نتایج اعلام شده، گلبدین حکمتیار هم کمتر از 4% آرای معتبر را به دست آورد. رئیس کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان میگوید امیدوار است اعلام نتایج به معنای پایان فعالیت‌های انتخاباتی باشد. محترم محمد اشرف غنی کاندید شماره 8 به تعداد 923592 رای معادل 50.64% کل آرای معتبر. محترم دکتر عبدالله عبدالله کاندید شماره 9 به تعداد 720841 رای معادل 39.52% کل آرای معتبر. محترم گلبدین حکمتیار کاندید شماره 11 به تعداد 70241 رای معادل 3.85% کل آرای معتبر. محترم رحمت الله نبیل کاندید شماره 1 به تعداد 33919 رای معادل 1.86% کل آرای معتبر. کمیسیون مستقل انتخابات به تصحیح از صراحت حکم مندرج ماده 61 قانون اساسی کشور، محترم محمد اشرف غنی را که به تعداد 923592 رای معادل 50.64% آرای رای دهندگان کشور را کسب نموده است، با عنوان رئیس جمهور منتخب دولت جمهوری اسلامی افغانستان اعلام می نماید. رئیس کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان توضیح میداد. یوسف رشید رئیس بنیاد انتخابات آزاد و عادلانه افغانستان از کابل با ماست. آقای رشید، واکنش شما به اعلام نتایج انتخابات چیه؟ آیا اونطور که رئیس کمیسیون مستقل انتخابات گفته این باعث میشه که بحرانی که کشور درش فرو رفته بود در چند ماه گذشته به پایان برسه؟ تشکر. سلام به شما و بینندگان محترم تلویزیون بی بی سی. خب بدون شک که از لحاظ تکنیکی و از لحاظ حقوقی مطابق به قانون انتخابات این پروسه دیگر تقریبا با اعلام نتایج نهایی پایان یافته اعلام میشه، چون کارهای تکنیکی تقریبا از ماه میزان به ایسو جریان داشت. تصفیه آرا، مسئله رسیدگی به شکایت و اعتراضات، یکی کمیسیون انتخاباتی تانستن یا نتانستن در کار خود موفق باشن یا کارهایشان چقدر مطابق به طرز عمل و لوایح قوانین بوده، او بحث جداست. اما دیگه
نتایج نهایی اعلان شد، دیگه تقریبا با این پروسه اعلان شده پایان شده اعلان میشه. ما از لحاظ ازی که نهاد سیاسی نیستیم یا تکت انتخاباتی نیستیم، بحث رد و قبولیش برای ما کدام اصل نیست. این برای تکت انتخاباتی یک موضوع است، اما در کل مردم افغانستان از این پروسه خسته شده بودن و نهایتا میخواستن که سرنوشت انتخابات روشن شود و نتیجه انتخابات ما درک بکنن. از لحاظ سیاسی یک تکت انتخاباتی چقدر این را قبول میکنن، مورد پذیرش واقع میشه و چقدر راضی و ناراضی هستن، این بحث هایی است که ارتباط میگیره با گروه های سیاسی و طرفدارا و خواهشان. ولی شما از نهادهای ناظر بودید آقای رشید، میزان مشارکت خیلی پایین بود، 1 میلیون رای از نزدیک به 3 میلیون رایی که داده شده بود هم شمرده نشد به خاطر اتهامات تخلفات. الان هم که آقای عبدالله گفته که این نتایج را قبول نداره، چقدر این انتخابات میتونه مشروعیت داشته باشه بر این اساس؟ از لحاظ قانونی ما رقم مشخص را در مشارکت قید نکردیم که اگر بگویم 1 میلیون مردم اشتراک بکنند انتخابات ما مشروع است، اگر 900 هزار باشه مشروع نیست. رقم در قانون انتخابات شرط نیست. بلان از لحاظ قانونی در این قسمت ما کدام تکلیف محدود نداریم، اما از لحاظ سیاسی خوبی بود که ما حداقل نتیجه را که امروز اعلام میکردیم مورد پذیرش تمام طرف ها و دیگه انتخاباتی واقع میشد. گزارش شده که بین اعضای کمیسیون مستقل انتخابات هم اختلاف نظر بوده درباره این که نتیجه امروز به این شکل اعلام بشه. ما متاسفانه این مشکلات در هر دو کمیسیون داریم. کمیشنر سبای محترم یکی از عوامل این وضعیت هستن که اونها نتونستن که اول در بین خودشان تیمای کاری منسجم را تشکیل بدن و بتونن به اساس اصول و امو پرنسیپای که لافظ است اینها حرکت بکنن و پیش برن. در بعضی حالات تصادمی که بین اعضای داخلی کمیسیون به وجود آمده یا در بعضی حالات بین دو کمیسیون شکل گرفته، اینیا باعث شده که شک و تردید بیرون بیشتر بسازه و یکی از عوامل چالش‌زا در عرصه اعتبار انتخابات و مشروعیت انتخابات و شفافیت انتخابات خود کمیسر صاحبای محترم هم بودن. ممنونم ازتون. یوسف رشید، رئیس بنیاد انتخابات آزاد و عادلانه افغانستان از کابل با ما، و همکارم علی حسینی از قصر سپیدار دفتر عبدالله عبدالله در کابل با ماست. علی، آقای عبدالله واکنش نشون داد بعد از اینکه نتایج اعلام شد و گفت که آرا تقلبی هست و نمیپذیره. درسته، این نپذیرفتن نتیجه انتخابات بارها از توی ستاد آقای عبدالله مطرح شده. انتقاد اصلیشان این بوده که روندی که فعلا، یعنی قبل از امروز کمیسیون مستقل انتخابات در پیش داشته، روندی نبوده که بر اساس آن نتایج و شفافیتی داشته باشه این روند، به همین خاطر انتقاد جدی داشتن. اینجا همراه من فریدون خزون، سخنگوی ستاد انتخاباتی آقای عبدالله هستن. آقای خزون، به احتمال زیاد تا دقایق بعد آقای عبدالله نشستی خواهند داشت و موضع خود در رابطه با این اعلام امروز کمیسیون مستقل انتخابات اعلام خواهد کرد. مخالفت شما فعلا به خاطر چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شما دیدین که ما دو روز پیش رسما با پروسه انتخابات که کمیسیون انتخابات به دلیل عملکردهای غیر قانونی و اختیار کردن یک مسیر خلاف قانون از سوی کمیشنران انتخابات، ما رسما با این پروسه مقاطعه کردیم و مشروعیت پروسه زیر سوال رفت، به خاطر که فیصله کمیسیون شکایت عملی نشد. ما سایر تکت‌های انتخاباتی، نهادهای ناظر، کمیسیون شکایت در تفتیش و با شماری حضور نداشتیم و ما به تعهد کمیسیون محترم شکایات وارد پروسه شده بودیم، اما وقتی که کسی که بر ما تضمین داده و تعهد داده او در پروسه نباشه، ما هم نمیتونیم در پروسه حضور داشته باشیم. و آقای خزون، فعلا شما قدم بعدی شما چیه؟ بارها هشدارم دادین این فیصله یک فیصله خلاف قانون است، نامشروع، چون مشروعیت پروسه زیر سوال رفته، مشروعیت کمیشنرها زیر سوال است. ما این را نمیپذیریم و به هیچ وجه اجازه نمیدیم که این فیصله عملی شود. اقدامات بعدی، گزینه‌های مختلف روی میز رهبر ثبات و همگرایی است، امشب اعلان میکنیم و در برابرش میستیم و او گزینه‌هایی را که تیم ثبات و همگرایی و رهبرای تیم ثبات و همگرایی او را انتخاب کرده باشه، او را به عمل میرسانیم. آقای خزون، بارها در رابطه با این گزینه‌های روی میز مطرح شده و اشاره کردین، مثلا چه کاری میخوای انجام بدین؟ ما تقاریرهای اعلان حکومت و مسائل دیگری شامل این گزینه‌هاست
ببینیم که رهبران تیم امشب کدام گزینه را انتخاب میکنه، اعلان میکنه و تمام طرفدارای ما در سراسر کشور آماده هستند، چون ما هستیم که مردم داریم، ما هستیم که رای پاک داریم، ما هستیم که از کابل تا تورخم، از کابل تا سپین بولدک و از کابل تا حیرتان اسلام قلب مردم داریم. یک حلقه بیریشه نمیتونه که در برابر مردم استاد شوه و اینها از رای تقلب، از رای زور و از رای جعل و تزویر بیان به کرسی رئیس جمهوری برسه و او را عملی بکنه. انشالله به همت مردم و به اتفاق مردم نمیگذاریم که فیصله عملی شود. و آقای خضر، اگر این تصمیمات امشب شما اگر اعلان شود و یک بحران کلان در افغانستان در پی داشته باشد، مسئولیت بحران با دوش کسانی خواهد بود که یک فیصله نامشروع را اعلان کردند، کنار تقلب استاده شدن و کسانی که تقلب کردند مسئول بحران و مسئول هر پیامدی که پیش به دوش اونهاست. آقای خزون تشکر از شما. فریدون خزون سخنگوی ستاد انتخاباتی آقای عبدالله عبدالله بودن. به هر حال جنجال انتخابات ریاست جمهوری افغانستان که امروز بخشی از آن پایان شد با اعلام نتایج نهایی کمیسیون انتخابات، به نظر میسه به معنای پایان جنجال اما نیست. به احتمال خیلی زیاد جنجال دیگری در پیش است. خیلی ممنونم از علی حسینی از کابل با ما. نشست گروه اقدام مالی FATF از یک شنبه آغاز شده و جمعه به پایان می رسد. ایران تا زمان برگزاری این نشست مهلت داشت که همه لوایح مربوط به پولشویی و تامین مالی تروریسم را تصویب کند. اما سیاستگزاران ایرانی تا امروز نتوانستند برای تصویب بخشی از این لوایح به اتفاق نظر برسند. بسیاری از فعالان اقتصادی حالا نگرانند که ایران در فهرست سیاه FATF قرار بگیرد و شرایط تجارت سخت‌تر از گذشته شود. شاید هوشمندی گزارش می‌دهد. نشست گروه ویژه اقدام مالی FATF این هفته در مقر سازمان همکاری های اقتصادی و توسعه در پاریس. بررسی پرونده اجرای تعهدات ایران در زمینه قوانین جهانی مبارزه با پولشویی و تامین مالی تروریسم در دستور کار این نشست است. پرونده‌ای که با توجه به پایان آخرین مهلت ایران شاید به زودی بسته شود. ایران در آستانه قرار گرفتن در فهرست سیاه FATF است، اما هنوز حاضر نشده با این سازمان همکاری کامل داشته باشد. فهرست سیاه برای اقتصاد تحریم زده ایران جز سخت تر شدن مبادلات و دشواری بیشتر تجارت هیچ ندارد. دولت اما میگوید نمیتواند کاری انجام دهد. من بسیار متاسفم از آنچه که امروز پیش آمده، اما دیگه از توان دولت به نظر من خارجه. یعنی اینقدر ما در این زمینه مکاتبه کردیم، اینقدر نامه نوشتیم، من حضوراً چند بار خدمت مقام معظم رهبری صحبت کردم. بسیاری از فعالان اقتصادی نگران وضعیت اقتصاد بعد از قرار گرفتن ایران در فهرست سیاه هستند. اینجا 4 روز پیش نشست کمیسیون بازار پول و سرمایه اتاق بازرگانی تهران. فعالان بخش خصوصی نگرانند که چین و هند هم دیگر با ایران تجارت نکنند و ایران همتراز کشورهایی مانند کره شمالی، سودان و یمن شود. این نگرانی وجود دارد که با پایان مهلت ایران برای تصویب یا پذیرش لوایح مرتبط با FATF و قرار گرفتن نام ایران در لیست سیاه گروه اقدام ویژه مالی، روزنه‌های باقی مانده برای مراودات مالی و مبادلات تجاری نیز بسته شود و کشورهایی که حتی در شرایط تحریم مناسبات خود را با ایران حفظ کردند، پس از قرار گرفتن نام ایران در لیست سیاه از ادامه این همکاری‌ها امتناع کنند. پذیرش یا عدم پذیرش این لوایح موضوعی فنی و مالی بوده و نباید به امری سیاسی تبدیل می‌شد. بازار ارز روند صعودی خود در نیمه دوم سال را حالا ادامه می‌دهد و نرخ دلار طی روزهای گذشته به بالای 14300 تومان رسیده. روزنامه دولتی ایران دیروز با انتشار گزارشی نوشت که بعضی از معامله‌گران در 3 روز گذشته علت رشد جدید نرخ دلار را نزدیک شدن به نشست FATF می‌دانند. رئیس کل بانک مرکزی اما امروز در پاسخ به این نگرانی‌ها گفت که هیچ اتفاقی برای بازار ارز نخواهد افتاد. ولی به هر حال هر اتفاقی بیفته، من قبلا هم گفتم، الان مبادلات تجاری ما از مسیرهایی که
در واقع تحریم ناپذیره داره انجام میگیره و خیلی اینا دیگه الان تو این مقطع روی ما تاثیر نذاره. ما الان فکر می‌کنیم بانک‌های دنیا با ما همکاری می‌کنن الان به خاطر تحریم آمریکا، به فشاری که آمریکا به حتی کشورهای دوست ما داره وارد می‌کنه، خیلی‌هاشون با ما بانک‌هاشون همکاری نمی‌کنن. ورود ایران به فهرست سیاه FATF دسترسی این کشور به درآمدهای ارزیش را با موانع جدی‌تری مواجه خواهد کرد. در نهایت ممکن است دسترسی مشکل به درآمدهای ارزی باعث بالا رفتن نرخ ارز و افت ارزش ریال شود. از 4 لایحه FATF که قرار بود ایران به تصویب برساند، 2 لایحه یعنی پالرمو و CFT هنوز به تایید نهایی نرسیده و وضعیتشان در مجمع تشخیص مصلحت نظام مبهم است. تصویب کامل لوایح FATF ایران را ملزم به رعایت قوانین مربوط به پولشویی و شفافیت مالی می کند. به این ترتیب ممکن است ایران مجبور شود که بخش مهمی از مبادلات مالی در منطقه و کمک به گروه های شبه نظامی مانند حزب الله لبنان را محدود کند. شیدا هوشمندی، BBC. روز جمعه در ایران همزمان با انتخابات مجلس شورای اسلامی، انتخابات میاندوره‌ای مجلس خبرگان رهبری هم برگزار می شود. بعد از درگذشت چند چهره پرنفوذ این مجلس از جمله اکبر هاشمی رفسنجانی و محمود هاشمی شاهرودی، به نظر می رسد شرایط برای بازگشت محمد تقی مصباح یزدی و محمد یزدی فراهم شده. دو روحانی مورد اعتماد آیت الله خامنه ای که در انتخابات 4 سال پیش رأی نیاورده بودند. در سومی گزارش از مجموعه گزارش های انتخابات ایران، فرنوش امیرشاهی نگاهی کرده به اهمیت انتخابات میاندوره ای خبرگان. خیز دو روحانی بلند پایه برای جایگاهی که 4 سال قبل از دست دادند. دیکتاتوری سیاسی شدید. بعد از آنکه جریان نزدیک به اکبر هاشمی رفسنجانی توانست تا حدود موازنه سیاسی را در مجلس خبرگان تغییر دهد. البته بعضی از سال 94 گرفتار شدن آنها پشت دیوار انتخابات چنان برای جریان نزدیک به هسته مرکزی قدرت بهداور بود که حتی آیت الله خامنه ای را هم به واکنش واداش. امثال جناب آقای یزدی یا جناب آقای مصباح، اینها کسانی هستند که وقتی در مجلس خبرگان حضور داشته باشند مجلس وزانت بیشتری پیدا میکند. رئیس مجلس خبرگان رهبری حالا ظاهراً ورق برگشته. با مرگ هاشمی رفسنجانی، چهره مؤثر مجلس خبرگان، جریان منصوب به او منزوی شده و به نظر شرایط برای بازگشت آنها که دور قبل بازماندند فراهم است. در انتخابات میان دوره 5 مجلس خبرگان رهبری که قرار است همزمان با انتخابات مجلس 11 برگزار شود، 303 نفر برای 7 کرسی ثبت نام کردند. 124 نفر رد صلاحیت شدند. 150 نفر هم در میانه راه انصراف دادند. در نتیجه تنها 29 نفر باقی ماندند. رد صلاحیت همیشه بوده، اما هرگز به اندازه این دوره برای نظام حیاتی نبوده یک دست شدن جایی مثل مجلس خبرگان، چون گمان میره که در میان دوره دوم خبرگان زمان جانشینی رهبری فرا برسه و در اون زمانه که حتی یک اما و اگر و یک صدای متفاوت و مخالف میتونه نقشه شکننده اونها رو برای جانشینی رهبری به هم بریزه. محمد یزدی، روحانی جنجالی نزدیک با آیت الله خامنه ای، یکی از کاندیداهاست که از قم ثبت نام کرده. رقیب او، روحانی جوانی به نام رضا پورصدقی آلانق، طلبه جوانی است که سوابقش به اندازه همین عکس نامشخص است. نیروهای جوانی بیام که هنوز این دلبستگی ها به دنیا درشون کم پیدا شده. محمد تقی مصباح یزدی، رئیس مؤسسه آموزشی و پژوهشی امام خمینی و معروف به پدر معنوی اصولگرایان تندرو، هم این بار از مشهد آمده. او 4 رقیب مقابلش دارد، اما اینکه مشهد خاستگاه گروه‌های سیاسی همفکر و شاگردان اوست شاید دلش را قرص کرده. با این حال در استان فارس شرایط برای علی دشکام متفاوت است. امام جمعه و نماینده ولی فقیه در این استان هیچ رقیبی پیش رویش ندارد. آقا ما باورمون هست که سربازی شما، سربازی امام زمان، سربازی پیامبر
و سربازی خدای متعال است. در تهران 3 صندلی برای نمایندگی مجلس خبرگان خالی است و 16 نفر هم برای رقابت بر سر آنها تایید صلاحیت شدند. در انتخاب رهبر در همه حوزه ها کما بیش چهره هایی باقی ماندند که همگی یا نزدیک به جامعه مدرسین حوزه علمی قم، تشکل پرنفوذ روحانیون نزدیک به حکومتند یا از روحانیون معتمد و نزدیک به قدرت. با این شرایط به نظر می رسد که اگر رقابتی باشد میان معتمدان و نزدیکان نظام است، آن هم برای مجلسی که 4 سال از زمان فعالیتش مانده و نوع ترکیبش برای آیت الله خامنه ای اهمیت زیادی دارد. اون وقتی که بناست انتخاب بشود رهبر، ملاحظات و رودروازی ها رو بذارن کنار. مجلس خبرگان رهبری طبق قانون 2 وظیفه نظارت بر عملکرد رهبر جمهوری اسلامی و تعیین رهبر آینده را به عهده دارد. اما در عمل هیچگاه سندی از این نظارت منتشر نشده. بیشتر اعضای خبرگان رهبری بازوی اعتمادی رهبر جمهوری اسلامی هستند و تایید کننده عمل کرده او. به علاوه بسیاری از اعضای این مجلس هم منصوبان آیت الله خامنه ای‌اند، امامان جمعه و نمایندگانش در نهادها و سازمانهای مختلف. آنها برای عضویت در مجلس خبرگان باید توسط شورای نگهبان تایید صلاحیت شوند، تشکلی که اعضایش مستقیم و غیر مستقیم توسط رهبر انتخاب می شوند. همه هم باید بدانند. اما شاید در روز برگزیدن سومین رهبر جمهوری اسلامی عواملی خارج از اختیار مجلس خبرگان نتیجه را تغییر دهد. دو تا چیز میتونه معادله عبور بی درد سر و غیر دموکراتیک به رهبری آینده رو به هم بریزه. یک این که در همین حلقه بسته قدرت هم نزاع و دعوایی وجود داشته باشه که اونا متوجهش نباشن یا جدیش نگرفته باشن، و دوم هر جرقه ای که منجر به اعتراضات خیابانی بشه. با این حال تا اینجای کار صحنه انتخابات مجلس خبرگان برای بازگشت نیروهای معتمد و خودی نظام مهیا به نظر می رسد. فرنوش امیرشاهی، بی بی سی. چند خبر کوتاه. قوه قضاییه ایران احکام نهایی فعالان زندانی محیط زیست را اعلام کرده. احکام این فعالان که بیش از 2 سال است در بازداشتند به دادگاه تجدید نظر رفته بود. مراد تاهباز و نیلوفر بیانی به اتهام همکاری با دولت آمریکا به 10 سال حبس محکوم شدند. هومن جوکار و طاهر قدیریان با همین اتهام به 8 سال زندان محکوم شدند. سامر رجبی و سپیده کاشاندوز هم حکم حبس 6 ساله گرفتند. امیر حسین خالقی به اتهام جاسوسی به 6 سال زندان محکوم شده. عبدالرضا کوهبایه هم به اتهام اجتماع و تبانی به قصد اقدام علیه امنیت کشور به 4 سال زندان محکوم شده. این در حالی است که وزارت اطلاعات برخلاف سازمان اطلاعات سپاه گفته بود که این فعالان محیط زیست را جاسوس نمی‌داند. سازمان عفو بین‌الملل گزارش سالانه اش درباره وضعیت حقوق بشر در ایران را منتشر کرده. در این گزارش آمده که نیروهای امنیتی از قوه قهریه مرگبار برای سرکوب اعتراضها استفاده کرده و صدها نفر را کشتند. همچنین هزاران معترض را خودسرانه و بدون رعایت موازین قانونی بازداشت کردند. عفو بین‌الملل گفته که بیش از 200 مدافع حقوق بشر در ایران خودسرانه بازداشت و در بسیاری از موارد به زندان و شلاق محکوم شدند. در این گزارش همچنین از تبعیض زنان و اقلیت‌های قومی و مذهبی در ایران انتقاد شده. سخنگوی قوه قضاییه ایران تایید کرده که یک آلمانی را در قبال آزادی یک ایرانی زندانی در آلمان آزاد کرده. غلام حسین اسماعیلی بدون نام بردن از این تبعی آلمانی گفته که او مدت‌ها پیش دستگیر شده بود و به دلیل تصویربرداری غیر مجاز از مناطق ممنوعه 3 سال حکم زندان داشت. او با احمد خلیلی مبادله شده که به اتهام نقض تحریم‌های آمریکا در آلمان بازداشت شده بود. وزارت خارجه ایران گفته که او در معرض استرداد به آمریکا بود.
و در فوتبال لیگ قهرمانان آسیا امروز سپاهان و پرسپولیس به میدان می روند. پرسپولیس در امارات مهمان تیم شارجه خواهد بود. در دوحه سپاهان کار سختی جلوی الاسد قطر خواهد داشت. سپاهان تا اینجای کار تنها برد ایرانی ها در این مسابقه ها را ثبت کرده. امیر قلعه نوعی سرمربی سپاهان در نشست خبری قبل از بازی درباره پیشرفت فوتبال قطر و باشگاه الاسد صحبت کرد. به نظر من قطر توی این 30 سال خیلی پیشرفت کرده. دلیلش هم اینه که دو تا جام ملت ها اینجا برگزار کرده، یه بازی های آسیایی برگزار کرده و یه جام جهانی میخواد برگزار کنه. نشون از پیشرفت این کشوره. و وقتی من برمیگردم به 35 سال پیش الان این تشکیلات رو میبینم، فکر میکنم اصلا یه حالت رویاست که انقدر با نادی صد باشگاه صد انقدر تشکیلات خیلی خوبی داشت. امیر قلعه نوعی توضیح میداد. بعد از هفته ها جدال با ویروس جدید کرونا که سازمان بهداشت جهانی آن را بلایی برای بشریت خوانده، مقام های بهداشتی چین گزارش جامعی از شیوع آن منتشر کردند. بر اساس این گزارش بیش از 80% موارد ابتلا خفیف بوده و افراد مسن و بیمار بیشتر در خطرند. طبق تازه ترین آمار بیش از 72 هزار نفر به این ویروس مبتلا شدند و شمار جان باختگان به حدود 1900 نفر رسیده. علی همدانی گزارش میده. یکی از مراکز قرنطینه در چین کار به اینجا کشیده. مبتلایان به کرونا، آنهایی که گرفتاریشان ملایم‌تر است و سرپا هستند، در قطع ارتباط کامل با دنیای بیرون باید جوری سرگرم شوند. کمک به شرایط روانی بیمارانی که دقیقاً معلوم نیست سرنوشتشان چیست. بعد از هفته‌ها اطلاعات پراکنده، چین سه شنبه سرانجام گزارشی جامع از این ویروس منتشر کرده. هنوز دقیقاً معلوم نیست جد و آبای کرونا کیست، اما تصویر روشن‌تری از شیوه عملکرد این ویروس و قربانیان احتمالیش منتشر شده. بر اساس گزارشی که مقامات بهداشتی در چین منتشر کردند، احتمال مرگ مردان بر اثر ابتلا به این ویروس بیشتر از زنان است. افراد مسن‌تر بیشتر در خطرند. افراد زیر 50 سال مسئولیت بیشتری دارند. ایمنی بدن بالای 50 ساله ها می تواند توسط ویروس مختل شود. این گزارش شاید نگرانی ها را از میزان مرگ و میر ناشی از این بیماری کمی التیام دهد. وزارت بهداشت چین می گوید بررسی هایشان نشان می دهد با اینکه سرعت انتشار ویروس بسیار بالاست، اما 80% موارد ابتلا خفیف است و تنها 4% انواع عفونت کشندند. نشان به نشان شمار افرادی که ویروس گرفتارشان کرد اما از آن نجات پیدا کردند. در چین 12,000 نفر طی هفته های گذشته درمان شدند. دست کم در چین ویروس از تب و تاب افتاده و به نظر می رسد سرعت شیوعش کمتر شده. مسافران این کشتی همچنان اندر خمه کوچند. دولتایی که اتباعشان مسافران این کشتی تفریحی بودند، در پی فراهم آوردن مقدمات بازگرداندنشان هستند. بیان که لزوماً راهکار مشخصی برای درمان یا کنار آمدن با مبتلایان داشته باشند. در حالی که آمریکا اتباعش را به این پایگاه هوایی در خاک خودش منتقل کرده تا مسافران برای آزمایش‌های تخصصی قرنطینه شوند، اتباع بریتانیا هنوز در کشتی که در کامبوج تکه کرده گرفتارند. علی همدانی، بی بی سی. و همونطور که پیشتر گفتیم، کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان اعلام کرده که محمد اشرف غنی با کسب نزدیک به 51% آرای معتبر به عنوان رئیس جمهوری افغانستان انتخاب شده. آقای غنی الان در ارگ ریاست جمهوری در کابل هست و ما منتظریم که صحبتهاش رو شروع کنه. قراره صحبت کنه در جمع هوادارانش و به محض اینکه صحبتهای آقای غنی شروع شد ما برمیگردیم و این صحبتها رو به صورت زنده برای شما پخش میکنیم. فعلا من ازتون خداحافظی میکنم تا وقتی که صحبت‌های آقای غنی پخش بشه.